میخوام یه چیزی رو بسازم وسط صفحه که هیت بهش نداده باشم. قبلا داشتیم؟ شما یادتونه بیتس رو هیت میدادید ابسولوت میدادید؟ میخوام ارورش رو حل. میام اینجا همین چیزی رو میام 1 with مثلا 500 تا هیت 300 تا پوزیشن ابسولوت لفت کرده که 50% منهای 250 تاپ کرده که 50% منهای 150 پیکسل. درسته؟ بک‌گراند کالر بیج. اوکی این اینجاست. درسته؟ وسطه. خوشحالید که همتون در واقع وسط هستش، خودش رو هم آپدیت کنید. درسته؟ حالا اومد و گیرم من نخواستم که هیت بدم به این. شما هم طبیعتا نمیخواید بعد جا هیت بدی. چرا نمیخواید هیت بدی؟ اصلا مدیا کوئری باید بشینی هم مثلا هر سایز مدیا شو بنویسی. بنده میگم هیت اتو. خب و پدینگ 20 پیکسل باکس سایزینگ بوردر باکس هم میدم که ایشون معلوم باشه. خب این الان وسطه. چیکار کنم بزن با دستورات که یاد بگید. این هم یه پلاگین دیگه. این خیلی پرکاربرده ها. اینو ما تو پروژه‌مون خیلی استفاده می‌کنیم. آیا میتونم بیام بگم لفت 50%. خب تاپ هم 50%. آیا قبول میکنه؟ یعنی ببین درسته ها. 50-50 درست وایساده. اگه صفحه رو به دو تا قسمت تقسیم بکنی، این اگه تو این حالت این ور اگه باشه کنیم لفتش باشه 0. ببین دقیقا اینجاست. خب اگر این رو نصفش بکنی الان اینجاست. وقتی بهش برمیگردیم که 50% لفت میاد از اینجا دقیقا شروع میشه. خب آره حالا من خود دقیقا بکشمش مثلا برمیگردم میگم 50%. درسته؟ اینو من اینجا چیکار کنم این دقیقا بیاد مثلا قرار بگید. چرا ترانسفورم ترنسلیت. آیا میتونم برگردم میگم منهای 50% x منهای 50% y. x و y شدید x. حالا میدم بچه خوب بهم میگن ها کن. این اصلا هیت نداره. این بازی میکنیمش هیت نداره. ویت چی؟ آیا من میتونم با ویتش هم بازی کنم؟ بیام برگردم بگم مثلا 20 دی ام وی ام نبود چی بود؟ وی دبلیو وی دبلیو چیز دیگه درصدی در واقع 20 رو میاد. ناکن خودش در واقع میبینی دارم قشنگ یه چیزی رو در آوردم که خودش میتونه کوچیک و بزرگ باشه. حالا به جای میومدی میگفتی وی مثلا گفتی 50. ناکن 50% مقدار رو میگیره. پرکاربرده که دارم اینو بهت میگم. این خیلی پرکاربرده. وی مخففش چیه؟ ویو هیت وی اچ ویو هیت وی دبلیو ویو ویت بهش در واقع ما تونستیم بندازیمش وسط. حالا اگر تو توش بیای اطلاعات بریزی برگرد بگو h5 میگیم لورم چی شد؟
کش اومد. درسته؟ حالا چرا نه دیگه؟ آره دیگه الان وسط هست. نه دیگه اون خودش نمیتونه کش بده. به این شکل در واقع اومدم چیکار کردم؟ ببینید خودش رو وسط آپدیت میکنه. اینم به این شکل. خب این اتوه به خاطر اینکه و حالا یه مقداری هم داره، از یه حدی هم دیگه میای چیز میکنه اسکرول میکنه. خب به این شکل در واقع اومدیم ما انداختیمش وسطی که ویت تو هیت نداره.